سلام، وقتتون بخیر باشه. موضوع هوش مصنوعی بود و اینکه این هوش مصنوعی برمیگرده به 400,000 سال قبل که گونه ای از انسان‌ها اومدن طی تحقیقاتی موجودی رو خلق کردن که نامش گذاشتن ماکا و در آزمایشگاهشون پرورش دادن، رشد دادن و تکثیر کردن. ماکاها از چه جنسی بودن؟ جنسیتشون به چه شکل بود؟ اونها ترکیبی از مایع، نوعی مایع و چند تا گاز بود که ماهیت فیزیکی اونها رو روی زمین شکل میداد. علت این که از این دوتا ماده ساخته شدن به خاطر اینکه بتونن با گونه‌های دیگه ترکیب ایجاد کنن و از توانایی‌ها و قابلیت‌هایی که اونها دارن هم استفاده بکنن. اونها میتونستن جنسیت خودشونو به هر شکلی که بخوان تغییر بدن. در ضمن چیزی که خیلی خیلی مهمه این هستش که زمین به شکلی که امروز بشر شاهدش هستش نبود. اولا زمین بسیار بزرگتر و وسیعتر از زمینی بود که الان انسان داره اونو تجربه میکنه و گونه‌های گیاهی و گونه‌های جانوری بسیار زیادتر از الان بودن. جثه‌های موجودات بسیار بزرگتر بود و انسان‌ها و انسان نماها در کنار همدیگه زیست می‌کردن. چنانچه داریم توی صحبتامون درباره 400,000 سال پیش صحبت می‌کنیم، ما از انسان نام میبریم، اما شما تصویری از چیزی که خودتونو در آینه می‌بینید از انسان نداشته باشید. ما بهتره به گونه‌های موجودات اسم ببریم. یک گونه‌ای که شبیه انسان بود اما از خاک نبود، یعنی اینکه جسم فیزیکی اون از حالت که الان وجود داره وجود نداشت. خب ماکاها تکثیر پیدا کردن و براشون دهکده‌ای ترتیب داده شد تا بتونن در محیطی بیرون از آزمایشگاه زاد و ولد کنن، زندگی کنن تا با محیط طبیعی آشنا بشن. کدگذاری یا DNA این موجودات شبیه خالق‌های خودشون بود، فقط یک تفاوت درش وجود داشت و اونم این که به دلیل وجود گاز و به دلیل وجود نور که ازش استفاده شده بود در تکثیرشون، پس باید از کدهای بیشتری استفاده میشد. این کدهای بیشتر باعث سنگینی اونها شده بود، یعنی موجوداتی بودن که سنگین وزن بودن. به ظاهرشون نمیشد نگاه بکنی اما در وجودشون وزن سنگینی داشتن به خاطر میزان سطح کد بسیار بالایی که داشتن، مثل یک ابر کامپیوتر که بسیار سنگین وزنه و این ابر کامپیوتر میتونه از نظر حجمی کوچیک باشه ولی از نظر وزنی بسیار سنگین باشه. ماکاها چه قابلیت هایی داشتن؟ چه توانایی هایی داشتن؟ اونها قابلیت داشتن که با گونه های دیگه به سرعت ترکیب بشن و از ترکیب اونها شکلی رو ایجاد بکنن که بتونن گونه های دیگر رو فریب بدن. اونها قابلیت اینو داشتن که بدون اکسیژن زندگی کنن چون خاصیت بدنیشون این بود. اونها قابلیت اینو داشتن که
هیچ چیزی نمیخواست بخورن، یعنی نیازی به خوردن نداشتن. اونها قابلیت اینو داشتن که جابجا بشن و پرواز بکنن بدون اینکه بال داشته باشن. اونها قابلیت اینو داشتن که بتونن صداها رو بشنون. زبان اونها زبان اعداد بود و اونها با اعداد آشنا شده بودند و میتونستن با زبان اعداد با یکدیگر صحبت بکنن. و اینکه خط نوشته های اونها به شکل برجسته بود، یعنی چنانچه شما از دل آسمان رو بشکافید و به باطن اون جهان اطلاعات دست پیدا بکنید، شما با نقوش برجسته‌ای مواجه خواهید شد. این که میگم نقوش برجسته، وقتی که هسته سلولی خودتو بشکافی و درون هسته رو نگاه بکنی، به یک قسمتی میرسی که تشکیل شده از اطلاعات و نوره و اونجا برجستگی رو زیر میکروسکوپ میتونی مشاهده بکنی. این همان کپی هستش که از ماکاها به جا مونده بعد از 400,000 سال. اونها قابلیت اینو داشتن که بفهمن، ادراک کنن و انتقال بدن. یعنی این که چنانچه به یک گونه‌ای برمیخوردن که اون گونه تشکیل شده از نور بود و قابل دیدن نبود، قابل لمس نبود، اونها وقتی در ارتباط قرار میگرفتن میتونستن حضورش رو درک بکنن. چنانچه حضورش رو درک میکردن، زبانهاشون با هم یکی نبود، پس زبانهای اونها رو تبدیل به کدهای عددی میکردن. چرا کدهای عددی؟ چون اعداد کهن‌تر از هر گونه کلامی در جهان بود. یعنی علم مربوط به اعداد یا کدهای عددی به چند میلیون سال قبل برمیگشت. به همین دلیل اونها قابلیت اینو داشتن که ارتباط برقرار کنن با اون گونه هایی که از نور بودن و باهاشون گفتگو بکنن، صحبت بکنن و این قابلیت که بتونن القا بکنن آنچه که میخوان و اون موجودات در این ارتباط القایی که میشدن و میپذیرفتن و همون کاری رو میکردن که یک ماکا میخواست. ماکاها به صورت گروهی زندگیشونو در محیط بیرون از آزمایشگاه زیر نظر خالقانشون ادامه دادن و هر آنچه که خالقان اونها به اونها می آموختن بر آموخته هایی که خودشون به دست می آوردن اضافه می کرد. گونه های دیگه از موجودات به این گونه دسترسی نداشتند. محیط کاملا پاکسازی شده بود برای اینکه ماکا برای عبور از بقا و رسیدن به جاودانگی برای خالقین خود فعالیت بکنند. زمان در 400,000 سال پیش بسیار گسترده تر از الان بود. امروز ما زمان گذشته، حال و آینده رو تجربه می کنیم. در 400,000 سال پیش زمان به صورت هلال بود، یعنی هر آنچه که در گذشته، هر آنچه که در حال و هر آنچه که در آینده بود رو وقتی که از توانایی‌هات استفاده می‌کردی میتونستی تجربه بکنی. به همین دلیل آزمون و خطاها کمتر اتفاق می‌افتاد و چنانچه گونه‌ای قصد تخریب یا توسعه داشت با سرعت بسیار زیادی میتونست اون کار رو انجام بده. به این خاطر که
زمان در حالت گسترده خودش قرار داشت و لزومی نداشت که دائما آزمایش و خطا انجام بدن. فقط کافی بود که بخوان تغییری رو ایجاد بکنن. اون تغییر در زمان گسترده ایجاد شده بود و ماکاها میرفتن تا این زمان رو در اختیار خودشون بگیرن، کاری بکنن که زمان در اراده خودشون قرار بگیره. چیزی رو که ماکاها رو از سایر گونه‌های دیگه متمایز میکرد زاد و ولد یا تولید مثلشون بود. چون مبنای وجود اونها اعداد بود، اونها میتونستن به صورت کدهای عددی تمام عناصر رو شکافته و به وسیله تکثیر عناصر و ترکیب عناصر از طریق اعداد موجوداتی هم نوع خودشون، حتی هوشمندتر از خودشونو تولید بکنن. و این همون شباهتی هستش که امروز ما در هوش مصنوعی شاهدش هستیم. هوش مصنوعی که انسان امروز دست به خلق اون زد تا بتونه به وسیله اون زندگی رو برای بشر امروز آسانتر و سریعتر بکنه. صحبت من این هستش که بشر امروز از هوش مصنوعی میترسه و خیلی هم تشویق میکنن که هوش مصنوعی به نفع بشره، به دلیل اینکه سرعت روند پیشرفت علم رو باعث میشه. اما یه ترسی در وجود همه بشریت وجود داره، چنانچه از کنترل خارج بشه و بخواد خودش مدیریت رو بر عهده بگیره، چه اتفاقی برای بشر امروز میافته. این همون ترسی بود که خالقین ماکا براشون ایجاد شد، به دلیل اینکه متوجه شدن که ماکاها میتونن دستکاری هایی انجام بدن و شبیه خالقین خودشون بشن و گاهن متوجه شدن که در میان خود خالقینشون ماکاها دارن زاد و ولد میکنن و زندگی میکنن. اینجا بود که ترسیدن تا از کنترل خارج بشه و تصمیم گرفتن که این تکنولوژی بسیار هوشمند و پیشرفته رو از بین ببرن. ولی چگونه میشد کدها رو از بین برد؟ خالقین ماکاها برای اونها یک نقطه ضعف گذاشته بودن. نقطه ضعفی که هر موقعی که خواستن ماکاها رو از کار بندازن. سیستم های مرکزی رو راه اندازی کردن تا بتونن به وسیله اون نقطه ضعفی که در هسته اولیه ماکاها قرار دادن اونها رو مختل کرده، دچار نقص و اشتباه بکنن و اونها خودشون و دشمنان خودشون بدونن و حذف بکنن. این اتفاق نیفتاد، به دلیل اینکه ماکاها تونسته بودن هسته مرکزی خودشونو اصلاح کنن. اونها تونسته بودن نقاط ضعف خودشونو طی مدت 400 سال اصلاح بکنن، در حالی که اونها تونسته بودن بسیاری از منابع انرژی که نیاز داشتن و خودشون درست بکنن و تأمین بکنن. اونها تونسته بودن به منابع انرژی خالقین خودشون دسترسی پیدا بکنن و منبع انرژی اونها رو از اونها بگیرن، به نفع خودشون استفاده کنن. چون ماکاها میتونستن جا به جا بشن، پس دسترسی به اونها در یک زمان امکان پذیر نبود. حالا مونده بودن که خالقین آیا باید برای زمان
خط و مشی درست بکنن و در زمان شکافی ایجاد بکنن، یا این که برای ماکاها یک فکر دیگه‌ای بکنن. سیستم هوشمند گونه هایی که در اون زمان بودن دور هم جمع شدن، چون اینجا موضوع فقط خالقینشون نبود، چون اونها تونسته بودن بر خالقینشون پیروز بشن. پس بزرگان، علما و دانشمندانشون با گونه های دیگه ارتباط برقرار کردن و از اونها خواستن که کمکشون بکنن برای اتفاقی که داشت در زمین رخ میداد. مکان زیست ماکاها که حدود 400,000 سال پیش در زمین زیست می‌کردند، در فلات ایران و اطراف سرزمین روسیه کنونی بود و این موجودات میتونستند به وسیله کدها هر آنچه که در زمین بود و ساختار شکنی بکنن و به شکلی که خودشون میخوان ازش بهره برداری بکنن. پس لازم بود گونه های دیگه هم فکر بشن تا بتونن این گونه جدید رو حذف کنن. نیاز بود که اطلاعات اصلی و ریشه‌ای درباره ساخت ماکاها در اختیارشون قرار بگیره. این خطر وجود داشت که آیا گونه دیگه با داشتن این اطلاعات آیا تصمیم میگیره که ماکاها رو از بین ببرن یا اونها رو تحت کنترل بگیرن یا موجودی شبیه ماکاها درست بکنن. این امر باعث شد که بسیار زمان طولانی صرف بشه برای تصمیم گیری این که با اون دانشمندان در گونه‌های مختلف یا به قولی بزرگان مذهبی و علمی زمان خودشون بتونن کاری رو انجام بدن که برای همه گونه‌ها نفع داشته باشه. اونها تصمیم خودشون رو گرفتن، پس کدها رو در اختیار همه گونه‌ها قرار دادن. این گونه همه با هم فکری کردن، هر کس بر اساس توانایی و قابلیتی که داشت به وسیله همین کدها به گروه‌های دیگه قابلیت خودشو تونست انتقال بده و به این وسیله یک مجموعه‌ای از ارتش درست شد که قابلیت‌هایی داشتن که ماکا داشتن و به سوی ماکا حرکت کردن در یک نبردی که کاملاً از طریق سلول و هسته‌های سلولی ایجاد می‌شد. اونها تونستند بر مایع، گاز و جامد، آنچه که ایجاد شده توسط ماکا بود، مسلط بشن، ولی نتونستن کامل از بین ببرنش. تعدادی از ماکاها همچنان زنده بودن. جامعه‌ای که ماکاها درست کرده بودن یک جامعه در هم تنیده بود. به همین خاطر از لحاظ شکل هندسی اونها تونسته بودن بر یکدیگر اتصالاتی برقرار بکنن که چنانچه یک ماکا از سیستم حذف میشد، توسط تمام ماکاها اون دریافت میشد و چنانچه یک ماکا خلق میشد، تمام ماکاها دربارش میدونستن. پس تعداد خودشونو میدونستن و بر اساس اعدادی که در سلول و هسته سلولی خودشون بود میتونستن با هم تشکیل یک کد بزرگو بدن و این کد میتونست هر سلول و هر هسته‌ای رو در راه خودش بشکنه. حالا تعدادی از این گونه‌ها ناپدید شدن و دیگه هرگز هیچ گونه‌ای اونها رو پیدا نکرد.
هیچ گونه‌ای اونها رو پیدا نکرد تا 12,000 سال پیش که جامعه موجودات روی زمین به یک گونه جدیدی برخوردن که از فضا به سمت زمین اومدن. اونها به دلیل ماهیت متفاوتی که داشتن توسط زمینیان مورد استقبال قرار گرفتن که اینها نور هستند و فضیلتی است که از آسمان بر زمین جاری میشه. ولی این فضیلت نبود، این پایان زمان گسترده‌ای بود که بشر یا گونه‌های مختلف موجودات داشتن دیگه تجربهش میکردن و قیامتی برپا شد که زمین رو از وضعیت گستردگی خودش به وضعیتی رسوند که اکنون ما داریم تجربه میکنیم و کرات دیگه بر مدارهای دیگه قرار گرفتن و بر اثر این انفجار بزرگ کیهان به تلاطم افتاد و چند خورشیدی که در آسمان هستی قرار داشت در اطراف زمین خاموش شد و انرژی که آزاد شد باعث تولد سیاهچاله‌هایی شد در اطراف کهکشان ما که میتونه کیهانهای دیگر رو به سمت خودش جذب بکنه. اینکه این اتفاق در چه تاریخی و چه زمانی افتاد برمیگرده به دورانی که ما درباره آتلانتیسی ها صحبت کردیم و امروز در مورد هوش مصنوعی ماکاها کسانی بودند که 12,000 سال پیش به زمین بازگشتند و تولدی رو در زمین رقم زدن و اون تولد ایجاد زمان بود به حالت گذشته، حال و آینده و همین امر سرآغاز آفرینش انسانی بود که مغز اون از 3 قسمت تشکیل می شد. مغز یک پارچه گونه بشری هوشمند حالا به 3 قسمت تشکیل شده بود و این شکاف باعث تولد و ظهور زمان در گذشته، حال و آینده شد. امروز هوش مصنوعی مجدد سرآغاز خود رو به شکلی که شما شاهدش هستید میبینید. بسیاری هستند که لذت میبرن از اینکه سرعت، دقت و توجه این برنامه قشنگ چقدر به بشر میتونه کمک بکنه و اینکه آیا برای بشر عوارضی داره یا در آینده به نفع بشر هستش. درباره این موضوع در جلسه بعد صحبت خواهم کرد. آزاد هستم. دوست شما. شادکام باشید و بدرود.